کولر روشن کردن، در صورتی که ما اینجا الان این هم گوناگونی 4 فصل موجود اینجا. پس از جناب آقای نصیری خواننده خوب آقای نصیری بفرمایید قربان. خطه جنوب و نماینده همه بندرعباسی‌های عزیز. سلام عزیز. آقا این آقای نصیری بذارید نکته بگم، ایشون اولا که خیلی کارش درسته، صداش خیلی قشنگه، در کنار همه این حرفا این دوست خوبمون معلمه، همکار فرهنگی ما پس هستن. بعد معلم ابتداییه، اون وقت هم تازه تو شهر هم درس نمیده، تو روستاهای هرمزگان داره درس میده. وقتی هم که دعوتش کردم بیاد تو شهر گفت آقا من همینجا دوست دارم واسه روستایی‌ها درس بدم. دمش گرم. خوشا به حالتون. آره به خدا. خوشا به حالتون. هست معلم پیامبری که به رتبت برتر زو نیست جز خدای معلم. دم شما گرم. با یاد و نام خداوند عزیز عرض سلام خدمت شما مجری محترم، همچنین تهیه کننده محترم، خانم‌های محترم که واقعا دارن زحمت میکشن و همه عزیزانی که دارن زحمت میکشن. پررنگ 2 دفعه مستحب مؤکده. آره اگه می‌خواید دفعه دیگه هم بیایید چین شدید با تشدید بگو. نهارم گفته اینجا هستید شما. این ما کل سازمان. خیلی ممنون، متشکرم، سلامت باشید. عرض سلام خدمت همه هموطنان عزیز، مردم شریف تهران عزیز و همشهران عزیز در بندرعباس، دانش آموزان عزیز و معلمین عزیز. آقای نصیری هوا گرم بوده نچایی الان؟ نه مشکلی نیست، من طاقت دارم. میلرزیم. عرضم به حضورتون که من بذار این کار اولی که خوندم معرفی کنم خدمتتون. آره. گوهر خاک بود از ترانه‌های همکار فرهنگیم جناب آقای محمد علی قوی دل فرد با تنظیم جناب آقای عمران طاهری و جناب آقای مهدی آرامباش مسئول وادی موسیقی صدا و سیمای مرکز خلیج فارس. و کار دومم که میخوام بخونم به نام شور جوانی، بازم از ساخته‌های عمران طاهری با ترانه‌های ابراهیم ظریفی، بازم همکار فرهنگی بنده است و دوستانی که واقعا تلاش کردن تا این برنامه ساخته بشه، از آقایان جناب آقای نیما رنجبر و آقای شعیب رفیعی هم کمال تشکر دارم. جوانی من پیر سال و ماه نیم یار بی وفاست. بیا بریم با هم. آقا این گرمای جنوب بال شما. از جون خسته دل جونه غصه در بیار، مبال اسیر غم بشه رولو کنی خنده بکار. با پرپرو که نفسم هر روز زمین رو سرا، خدا نکن خنده بشه حلو به دیر یا من جدا. روزو مثل یه دیتوک دنبال سایه ما سری شو تا سحر مرغک دل منتظر یه چیزی چکار. از جون خسته دل جمعه غصه در بیاد، مبال اسیر غم بشه رولو بونی خنده بکار. روزرم مثل قدیم با دل خسته پاتی و رو گوش کالین افونم قصه خود تا سر شو صبح تا پسین شو تا سهر سر با سر موجن و سوم دست خودم نیم که نرم دیر یا اگه پا بودو. از جون خسته دلت جمعه غصه در بیاد، مبال اسیر غم نشه رولو بونی خنده بکار. مثل گروشی پرهو چشمون پر ترس دلم تو سرگیا سبنگ شد جهل اسازم و گلم. لبار تابستونتا درخت انبو برده به رو سرا و کاغذی که مثل ساین با کلم. لبار تابستونتا درخت انبو برده به رو سرا و کاغذی که مثل ساین با کلو. از جون خسته دلت جمعه غصه در بیاد، مبال